سلام میگم به همه شما همراهان خوب و عزیزم و امیدوارم هر جای این کشور عزیز که هستید تنتون سالم باشه و در پناه خداوند باشید. دوستان عزیزم، با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من مثل همیشه غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. یاد باد آن که سر کوی تو هم منزل بود، دیده را روشنی از خاک درت حاصل بود. راست چون سوسن و گل از اثر صحبت پاک، بر زبان بود مرا آنچه تو را در دل بود. دل چو از پیر خرد نقل معانی می کرد، عشق می گفت به شرح آنچه بر او مشکل بود. آه از آن جور و تطاول که در این دامگه است، آه از آن سوز و نیازی که در آن محفل بود. در دلم بود که بی دوست نباشم هرگز، چه توان کرد که سعی من و دل باطل بود. دوش بر یاد حریفان به خرابات شدم، خم می دیدم و خون در دل و پا در گل بود. بس بگشتم که بپرسم سبب درد فراق، مفتی عقل در این مسئله لایعقل بود. راستی خاتم فیروزه بو اسحاقی خوش درخشید ولی دولت مستعجل بود. دیدی آن قهقهه کبک خرامان حافظ که ز سرپنجه شاهین قضا غافل بود؟ خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ یکی از مرثیه ها و سوگنامه هایی هست که در مورد قتل شاه شیخ ابو اسحاق به دست امیر مبارزالدین سروده شده. حافظ از دوری یار غمگینه و از روزگار یاد میکنه که سر کوی یار بوده و خاک در یار باعث روشنی چشمانش می شده. این مهر و عشق از هر دو طرف بوده و حافظ بر زبان و یارش حدیث عشق رو در دل داشته. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه برای رسیدن به هدفی که دارید تلاش میکنید اما نتیجه دلخواه براتون حاصل نشده چون به خواستتون نرسیدید و ناراحتید از این موضوع. حافظ میگه در حالی که تلاش میکنید باید قصه نخورید، ناراحت نباشید و احساس نارضایتی نکنید. آرزوها و خواسته های شما باید موجب تحرک شما بشن و براتون امید به بار بیارن، نه اینکه موجب ناراحتی شما بشن. به جای اینکه قصه نداشته هاتون رو بخورید، سعی کنید از داشته هاتون لذت ببرید و به سمت بهتر شدن و به دست آوردن خواسته هاتون قدم بردارید. حافظ میگه دوست و همدل و همزبانی داشتید که این شخص رو از دست دادید. حالا یا از زندگی شما رفته یا فوت کردن یا از هم دور هستید و افسوس میخورید که چرا اتفاقات خوب زود گذر هستن و تقدیر روزگار همیشه در کمین خوشی ها نشسته. باید بدونید این قاعده زندگی هست و نمیتونید باهاش بجنگید. پس خودتون رو غرق در خاطرات گذشته نکنید، چون افسوس خوردن در مورد گذشته هیچ سودی برای شما نخواهد داشت. اون چیزی که از گذشته به یادگار میمونه فقط خاطره هست. سعی کنید اگر کسانی رو واقعاً و از صمیم قلب دوست دارید براشون خاطرات خوش بسازید، حتی اگر قرار باشه در زندگی اونها مانا نباشید، حتی اگر قرار باشه از زندگی اونها برید و برای مدتی مهمون اونها هستید. سعی کنید خاطراتی براشون بسازید که اگر زمانی شما نبودید
وقتی به شما فکر میکنن، اسم شما رو به زبون میارن یا حتی خاطرات رو مرور میکنن در ذهنشون، لبخند رضایت روی لبهاشون بشینه، نه اینکه ابروانشون در هم گره بخوره. از گذشته و اتفاقات تلخی که براتون افتاده عبرت بگیرید تا بتونید برای پیشرفت رو به جلو از اونها استفاده بکنید. مسائل و مشکلاتی که براتون پیش اومده نیاز داره که مدیریت بشن. پس خیال پردازی رو از ذهنتون بیرون بکنید و در مواجهه با اتفاقات سعی کنید بی تفاوت نباشید. سعی کنید اون موضوعات رو حل بکنید، چون تا زمانی که یه سری از مسائل حل نشده باقی بمونن، شما به اون چیزی که دلخواهتون هست نخواهید رسید. حافظ میگه خیلی از شماها افرادی هستید که به ظاهر آرومید و هر کسی با شما برخورد میکنه فکر میکنه چقدر شما فرد خوش برخورد و مهربونی هستید، اما در درون منزل و با افراد خانواده‌تون مثل یک بمب رفتار میکنید. همیشه خشونت دارید، همیشه از زمین و زمان گله دارید، ناراحتید و سر کوچکترین موضوعی بحث و جدل به راه میندازید. و حافظ داره بهتون توصیه میکنه بهتره کمی روی خصوصیات اخلاقیتون کار بکنید، کمی تحملتون رو زیاد بکنید. الان متاسفانه شرایط طوری پیش میره که اکثر ما با نارضایتی داریم زندگی میکنیم و از اوضاع و شرایطمون راضی نیستیم و باید بدونید این نارضایتیه میشه گفت همگانی و همه جایی هست. سعی کنید در همه حال از راهنمایی پدر و مادرتون استفاده بکنید، چون انسان هر چی که بدونه باز هم خیلی چیزها هست که ازش اطلاع نداره و نمیدونه و از طرفی انسان از آینده خبر نداره. درسته که ممکنه شما گذشته خوبی داشته باشید، اما افسوس برای شما فایده‌ای نداره. بهتر خودتون رو برای یک آینده درخشان آماده بکنید، چون با اراده و تلاشتون میتونید آینده خوبی برای خودتون رقم بزنید. دوستان، در ادامه حافظ میگه بهتره از هر کسی به اندازه توانش توقع داشته باشید و اگر کسی کاری رو درست انجام نداده یا نمیتونه از پسش بر بیاد بهش سخت نگیرید. سعی کنید به جای اینکه بهش سخت گیری بکنید ازش ایراد بگیرید و بهش غر بزنید، بهش کمک بکنید و اگر چیزی رو بلد نیست بهش یاد بدید، چون عبادت واقعی خدمت به مردم و کمک به هم نوعه و شما با این کاری که انجام میدید در واقع دارید به خودتون کمک میکنید. به خودتون کمک میکنید که آدم خیرخواهی باشید، آدم مهربونی باشید، آدم دلسوزی باشید و همه اینها قاعدتاً در روحیات خودتون و در زندگی شخصیتون هم تاثیرات مثبتی خواهد داشت. دوستان، در آخر هم حافظ میگه شما از چنان استعدادی برخوردار هستید که قادرید هر کاری که بهش فکر میکنید و به مرحله انجام و اجرا برسونید، اما متاسفانه اراده ضعیفی دارید که باید اون رو تقویت کنید. گاهی وقتها شروع به یک کاری میکنید اما یک مدت کوتاهی که ازش میگذره و به نتیجه دلخواهتون نمیرسید اون کار رو نیمه رها میکنید. بهتره کمی روی ارادتون کار بکنید و اگر کاری رو بهش علاقه دارید و تخصصش رو دارید نیمه رها نکنید. هر چیزی زمان خاص خودش رو احتیاج داره و مطمئن باشید در زمان خاص خودش نتیجه مطلوب حاصل میشه. و در مورد نیتتون، هدف و کاری که قرار هست انجام بدید، این اتفاق براتون میفته، مقدماتش در حال فراهم شدنه و باید بدونید که عوامل مختلفی باید دست به دست هم بدن که نیت شما اجرا بشه. جای نگرانی نیست، با اون اراده‌ای که صحبتش شد
اگر به کار بگیرید و تلاشتون رو بیشتر بکنید، نتیجه‌ای که دلخواه شما هست حاصل میشه. دوستان، اگر برای بیمارتون نیت داشتید، باید بگم بیمارتون نیاز به مراقبت شدیدتر داره. خیلی حال جسمانیشون رو به راه نیست، بهتر بیشتر بهش توجه بکنید. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید.